بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، روز پنجم درس شما از MS ویندوز 10 می باشد و درس را که شما می خوانید در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر می خوانید و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی و شماره تلفن هم 0799 74 03 19. اگر سر به فیسبوک ما هم زدین به اسم امان الله بلخی. درس را که ما امروز مورد مطالعه قرار میدیم what is run command چی است؟ اینمی run command خودش چیه؟ سعی کنین که run command is a small program to open easily the other program. اینمی رن کامند خودش یک پروگرام بسیار کوچک که برای شما چه کار کرده؟ بسیار یک سهولت ایجاد کرده که شما بتونین به سرعت و یا بسیار با طریقه آسان چیکار کنین به پروگرام های دیگر دسترسی داشته باشین. با طور مثال سعی کنین که من چیکار منم. اینجا برای شما نوشته منم OSK on screen keyboard. اینجا نوشته است on screen keyboard. ما گفتم که وین کی را همراه R ما پریس کردم چی رن کامند برای ما ظاهر شد. حالا ما چی کار منم؟ اینجا نوشته منم CALC. سعی کنین که ما که کالک نوشته کنم که یعنی کالکولیتور برای ما باز میشه. این خودش یک سهولت است برای میانبر است، یعنی یک شارتکت شده. و دیگر ما چیکار منم؟ اینجا اگر نوشته کنم MS Paint هم برای ما میتونه باز میشه. یا ما گفتم که نه نوشته کنین که پی برش هم اگر نوشته کنین MS Paint باز برای شما باز میشه. با سعی کنین که ما نوشته منم اینجا سعی کنین که نوشته منم که سیستم رن کامند داریم ما شما و دومین گپ که داریم اپلیکیشن رن چی داریم؟ رن کامند داریم ما شما و سومین چیز را که داریم نیت رن کامند داریم. سعی کنین سیستم رن کامند چی است، اپلیکیشن رن کامند چی است و نیت رن کامند چی است. سیستم رن کامند به چیز گفتم شه که همراه ویندوز مانند MS Paint و هر آن شارتکتی که مثلا هر آن میانبری که در خود ویندوز باشه ما میتونیم که از طریق سیستم رن کامند فوری به او دسترسی پیدا کنیم. و همچنان از اپلیکیشن رن کامند میتونیم در صورت استفاده کنیم که مثلا یعنی وینورد، فوتوشاپ، مثلا کورل درا، هر آن چیزی که شما اینستال کرده باشین در کامپیوتر خود مانند چی باشه؟ مانند فوتوشاپ. خب فوتوشاپ رو فکر نکنم اینجا باز کنم. فوتوشاپ رو باز نمونه اینجا مانند نظمی. این شد از اپلیکیشن رن کامند. و دیگه نیت کامند هم میتونین شما در اینترنت چیکار کنین؟ این چیزا رو جستجو کنین. و ما یک چند دانه مثال برای شما کار میکنم از چی؟ از سیستم رن کامند. اینجا نوشته میکنم که how to speed the system. چطور میتونیم ما و شما سیستم را چیکار کنیم؟
اینو اسپید کنیم، یعنی سرعت بدیم. هر فرد شما خوش دارن که کامپیوترشون دارای چی باشه؟ دارای یک سرعت خاص باشه، یعنی دارای یک اسپید باشه. خب اینجا در نخست متوجه باش که امروز ما و شما چی میخوانیم؟ تمپ میخوانیم. تمپ را که تمپ میخوانیم و دیگر percentage تمپ باز percentage میخوانیم. سومش در رن ما کسته چی میخوانیم؟ ریسنت میخوانیم. و چهارم هم چی میخوانیم ما و شما؟ پری فیچ میخوانیم. و پنجم هم کلین MGR میخوانیم. کلین MGR. سعی کنین که تمپ و پرسنتیج تمپ و باز پرسنتیج ریسنت و پرفیچ و اینا در یک خانه، اما کلین MGR در یک بخش. اگر از اینا استفاده هم نکردین مشکل نداره، اما از کلین MGR باید در هفته یک بار استفاده کنین. و شما توصیه از ما برای شما ایه که در هفته یک بار از اینا استفاده کنین. حالا سعی کنین در نخست من نوشته میکنم که تمپ TEMP انتر کلیک کردم. تمپ سعی کنین از ما یک دانه این اینجاست. ایره من چیکار کردم؟ گفتم دیلیت. و شاید ما امیال تازه چیکار کردم؟ امی تمپ استفاده کردم و همه از اینا استفاده کردم. و شاید از شما اینطور نباشه، شما از خود را استفاده کنین. شاید زیاد هم پوشه های یا منجی زیاد پوشه ها است. من مطمئن هستم که زیاد پوشه ها است، اما این بار در فیصد تمپ پلاس فیصد همه قسم انتر کنین. اینا رو چیکار کنین؟ شیفت دیلیت کنین. و دیگر ریسنت به معنای اخیراً هر فایلی را که شما اخیراً باز کرده باشین در کامپیوتر خود برای شما چیکار میکنه؟ اینجا نمایش داده میشه که RECENT برای شما نمایش داده میشه که کدام فایل ها را باز کنید. این آخرین فایل را که ما باز کردم من در ریکارد. اینا رو ما چیکار میکنم؟ اینا رو میگیم کنترل A و دیلیت. اینا هستند که اگر دیلیت نشد اینا هستند در حال رن هستند، نمیشه که اینا رو دیلیت کرد. پرفیچ هم همچنان نوشته کنین که پریفیچ. اینا منتر کلیک کنین. اینا رو هم شیفت دیلیت کنین. و دیگه کلین MGR کلین MGR سعی کنین که در درایو C داخل میشه یا در درایو D، هر قدر فضایی که اشغال باشه برای شما چیکار منه؟ اینا رو تمام پیدا مون. اگر نیت چک نبود شما اینا رو چیکار کنین؟ دانه به دانه اینا رو چک کنین و ایرم بگو اوکی و ایرم بگو که دیلیت فایلز. سعی کنین حال برای شما چیکار منه؟ تمام اونا رو دیلیت منه، در سطل زباله میاندازم. و ششم ایسته که ما شما باید یک آدرس بخوانیم. آدرس بخوانی و دیگه هفتم شارتکت و با شارتکت بخوانیم. آدرس سعی کنین که اینمی قسمت در تسک بار رایت کلیک بالای آدرس اینمی اینجا تو نوشته که تمپ نوشته که مستقیم تو بالای تمپ برد. بیا اینجا نوشته که چی؟ دی دو نقطه انتر که سعی که تو بالای درایو دی برد. نوشته که اینجا نوشته که چی باشه؟ سی دو نقطه نوشته که تو در درایو سی برد. و دیگه چیکار که اینجا بیا نوشته که مثلا کلین MGR
سعی کنید تو کلین ام جی آر برد. مثلا نوشته که اینجا چی باشه. او مای گاد، اینجا نوشته که فیصد تمپ و فیصد انتر کن تو بالای زمین تمپ فیصد برد. ای بود از آدرس. من خو هیچ از آدرس می خوشم نمیاد که چیکار کنم. میره باید پس از اینجا چک کنم و دیگه سعی کنین که آدرس آمدم بالای نیو. ای بود درس ما از آدرس، اما آمدم در کجا؟ اینجا بالای نیو، بالای شارتکت. بالای شارتکت اینجا ما خواستم از امیس پنت یک شارتکت بسازم. این رو گفتم فینیش. سعی کنین در صفحه دسکتاپ یک شارتکت ظاهر شد که من چیکار کنم؟ دبل کلیک کنم اما امیس پنت برای من همینجا چی شد؟ باز شد. شاگردای عزیز، درس ما برای امروز همینجا به پایان میرسه.